اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستا السلام علیکم. امیدوارم در هر جایی که هستین خوشحال باشین و بله لبایشون همیشه خنده باشه. دوستا خوش آمدین در وایس آف هزاره نیوز و شما مور بیننده هستین از بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب چینل و همینطور وایس آف هزاره نیوز فیسبوک. شما میتونین که از چینل ما رو سابسکرایب کنین و ما رو سپورت کنین. امروز نگفتم یکی از قدردان ترین افرادای قوم رو ما اینجا دعوت کردیم، سر برکت را و مومندش نمی‌نیم. سر برکت صاحب خوش آمدین. السلام علیکم. جور باشین، خوش باشین. تشکر. برنامه از ما بزم سخن است و در امروزنا برنامه از ما سر برکت صاحب تشریف داره که امروزنا موضوعی که مخاطی گپ میزنیم وسط مسائل تعلیمی در بین علاقه و در بین کویت شهر. پیش از اینکه سون طرف موضوع بریم شارت انفورمیشن درباره خود سر برکت پرسان مونیم. سر برکت از کجاست و تعلقش از کجاست، چند دیر مشه ما بین ایژوکیشن سرویس کده. سر موشه خود خورا کم معرفی کنین برای بیننده از ما، یک شورت اگر بریف بیدین درباره خودتون خو. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. در قدم اول بسیار زیاد تشکر وایس آف هزاره نیوز که مرا اوگل کردین، دعوت دادین، عزت افزایی کردین. بسیار زیاد تشکر. برکت علی دانش هستم. آغاز تیچینگ از انگلیش لنگویج سنتر شروع کردم در 1999 وقتی که خودم صنف یافت میخواندم. در یزدانخان اسکول میخواندی 1999 بود، خودم هفتم بودم و امی رقم بعد از ظهر یک ساعت میشه قد انگلیش لنگویج ما این تاچ بودم تا امروز هستم. دیگه از یونیورسیتی اف بلوچستان MSc خمینی فیزیکس کردم. از یزدانخان اسکول متریک کردم. تعمیر نو کالج 2005 FSc کردم. از ساینس کالج BSc کردم. دیگه از 2016 تا امروز در سرویس هستم در جنرال موسی کالج به حیثیت لکچرر فیزیکس در درس تدریس مونیم. 2016 تا 2018 را کریت کالج پنجگور بودیم و از او پیش در کریت کالج جنگ ضلع جنگ پنجاب به حیثیت فیزیکس لکچرر اونجا هم درس و تدریس بودیم و عالی در آزارتاون چیرمن اسپیلو پبلیک های اسکول و دایرکتر برایت هزاره لرنینگ اکادمی سکند تایم ما در خدمت قوم هستیم. خب سر بسیار تشکر از سرویسی شما که ما بین علاقه چی پروواید کردین یا چی بروز علاقه. مجردی تا تیچرها را داریم دوستان افتادم نه که اکسپریانس تیچر ملازم داریم و اون کسای تیچر اصل کسایی است که معاشره را جور مونه. متشکری مونم از تمام تیچرهایی که در بین معاشره از ما شما خدمت انجام میده و خصوصا از سربرکت دانش صاحب و همینطور همکارای از نه هم عمر از نه که مختلف جای سرویس داری است. سربرکت صاحب شما گفته میتونین که در زندگی شما گوی تر واقعی اینترستینگ شده باشه در مابین تعلیم اداره گو واقعی که در چمنده باشه. رفیق عزیز، امی تعلیمی سفر که ما شروع کردیم بالخصوص از پرایمری اسکول که در اسکول از آرتاون میخواندیم، گورنمنت بایز های اسکول، وقت نام اسکول ماستر یوسف یاد میشد. بسیار جالب، بسیار خوب تیر شد، بسیار فنی بود چون در یک طرف دمنه اولی که ما میخواندیم اگر 6 اتاق داشت، یک اتاقش ما بودیم یا 4 اتاقش ما بودیم. در یک اتاقش خورگو هم اونجا نگاه شد. یک از فنی چیزی که شما پرسان کردین مزایا که ما هیچ وقت رو پرموش نمیتونم امی بود که در یک 4 صنف ما طلبه و طلبات بودیم. باقی کسا در یک اتاق کسا و در اصل مرغداری بود چون اون تیم از آرتاون خالی بود. بسیار اولی کسا کمیافت بود، نایاب بود و ماستر یوسف بشاره خدا نگاه کنه اگر زنده خدا عمر بده انشالله. او که است ما رو گرفته در 6 ماه در یک اسکول بودیم، 6 ماه در یک جای بودیم، 6 ماه در یک جای بودیم. یک از فنی، یک از مزایا چیزی که از یادم نمیره در زود دور بود. دیگه از بعد که سم طرف اسکول یزدانخان رفتیم دیگه هر روز از آرتاون که رای مشدیم سنلم در رود دبل سایکل ما رفتیم. بعضی وقتا دبل سواری بود، بعضی وقتا کرتا تریپل سواری بود.
قد دوستا رفقام رفتیم خدا نگاه کنه اونا را در هر کنج دنیا باشه. ام بسیار فن بود چون مو تعلیم و تدریس را درس خواندو را اتر فن میگرفتیم. بسیار وقتا شوق زیاد بود، بسیار توجه مردم سن طرف تعلیم زیاد بود. از او خاطر از ششم تا دوم که در یزدان خان اسکول خواندیم او از خود علیحده یک دوری بسیار خوب بود که هیچ وقت ما فراموش نمیتونم. بعد از او سن طرف تعمیر نو کالج رفتیم، ام بسیار خوب بود. دوری نادانی هم بود، تجربه هم کم بود. بعد از او سن طرف ساینس کالج رفتیم، ام تجربه بد نبود، خوب بود. ولیکن او دوری که بچپنا بود، ریزگی بود و بسیار بهترین دور تیر شد. خب سر گفتین که مثال ما بین 50 دقیقه شما میشیشتین درس میخواندین، در یک خروگو نگاه شد و باقی شما درس میخواندین. سر او شوق ما بین امروزنه شاگردا چرا دیده نمیشه؟ آیا این کمی از طرف اسکول است یا ما بین سیستم از ما است که تیچرای اکسپریانس نداره، یا نه شوق بین خود استودنت نیه یا مشکل از طرف فامیل است؟ بسیار بهترین سوال پرسان کردن دوستی عزیز. برای ازی بسیار زیاد فکترز، بسیار زیاد اسباب داره، وجوهات داره که امروز در 2023 او شوق بالخصوص شوق تعلیم در منی از را نمانده که مثلا در 98 بود، مثلا که در 97 بود، مثلا در 1996 بود یا مثلا تا 2005 بود. عالی و شوق انتهایی کم شده، بسیار محدود شده. از یک طرف خوشحالی طوره که زوستون مو دختران مو الحمدلله ماشاءالله نه صرف در هر صوبه پاکستان بلکه در کنج دنیا، در یورپ، امریکا، استرالیا، مختلف جایا در بله مختلف بورسیا یا اسکالرشپ اونا تدریس منن، درس میخوانن، تعلیم حاصل منن. بسیار جای خوشیه، ما خوشی بکشم. ولی متاسفانه دیگر طرف که سیل منیم اگر جایزه بگیریم یکم غور کنیم، تعلیم بسیار شوق شده ما بین از ما مردم کم شده. تعلیم دمنه ترجیحاتی از ما مردم اجنیه تقریبا. الان که تعلیم باید از صحت باید دیمنه ترجیح از ما باید تعلیم باشه، ولی متاسفانه این چیز نیه. وجوهات از بسیار زیاده وقت میگیرم و مختصرا یک چند وجوهات چی در خدمت شما عرض منم دوستای عزیز که یک از وجوهات چی همی بدامنی که در از ما آمد از گذشته 23 سال یا 20 سال، همی تارگت کلینگ ناامنی که در شهر کویته آمد، یک از کلانترین وجهش و نمویه. چون در این دور نوجوانای از ما، نه تنها نوجوانای از ما بلکه سرکاری آفیسرای ما، پروفیسرای ما، اونایی که در بورد آفیس بود، اونایی که در من سکرتریت بود، اونایی که در من دایرکتریت و غیره، اونا سرویس میداد. اینا تمام سرویس را ترک کرد و سن طرف یورپ، استرالیا و غیره اونا که است رفتن. یک از وجهات چی. دویم وجهشی شاید امی باشه که در پیش از مو پروفیشنلز بسیار کمه. ایشی ام یک حقیقته که پروفیشنلز، اساتذه، پرنسپل، با تجربه اساتذه یا کوالیفاید ماهر اساتذه در پیش از مو بالکل فقدان چی است، کمیشی است. یک از وجوهات چی هم است. بس دویم یک از وجوهات چی در نظر شخصی از ما می منفی سیاندرگی از ما و شمایه، چون او آدمایی که رفت در خارج و غیره اونج رسید و دویم نسل از ما یا اونایی که باقی اینج مند، اونا هم یک شوق گرفت که منشی و ما باید هر رقم موشه، ما باید یورپ، امریکا، استرالیا، ما باید برو. این تعلیم اینجی مستقبل نداره، تعلیم کس را نان نمیدیه و غیره و غیره. می رقم سیالدرگی اماد دمنی از مو و بچه لایق مو بسیار با صلاحیت نوجوانای مو تعلیم را متاسفانه ترکت و او طرف رفت. یم یک از وجوهات چیه که تعلیم در ما بین از مو و شما رجحان چی بسیار زیاد
کم شده. حالی که اونایش هم که منده مثلا اینا هم وقتی اسکول میا در مختلف اسکولا مورن یا در کالجز مورن انتهایی امو شوق تعلیم در منیزیا انتهایی کمه. متاسفانه تمام شیر نمیگیم. ایتا بچه هست که موسا کالج در بله سایکل میان هر روز دا 12 کیلومتر فاصله را طی کده مایه موسا کالج از اونجا پس مایه انسان یا خود آدم بسیار خوش میشم. ما به ذات خود بسیار خوش میشم، تشویق میشم که اونا رو مینگرم. اونا از آزارتان ده علم در رود موسا کالج مایه درس و تدریس منه درس میخوانه بسیار دشوق بسیار خوب گوه. ولی متاسفانه 80% بچهای ما یا کم از کم 70% بچهای از ما رقم است که منیش مو شوق نیه. اونا در فکر روزگار، در فکر خارج رفتو، در فکر بار رفتو، در فکر پیسه یا در فکر منفی سیالرگی قدر گمه که اونا فقط برای خانه‌پوری یا شاید از خاطر والدین خود یا شاید از خاطر دیگر رفقای خود در کالج یا در یونیورسیتی بسیار در سر زور بسیار در مجبوری میان. چون ما در کالج هستیم فهمیده میشه بچه ها که منگرنیم بازیش بسیار خوب میخوانه. ولی میرقم که ما در خدمت شما عرض کردم که اکثریت چه میرقمه که اونا رو فقط بگی از خانه در سر زور سم طرف کالج رهی منن و یکو آگاهی نیه. وجوهات چم میپناه وجوهات چه ذاتی هم شده میتنه، شخصی هم شده میتنه، گریلو مسائل بسیار زیاد شده. ای وجوهات هم داره بالکل از طرف انتظامی کالجز، از طرف انتظامی مکتبه اسکولا هم کمی بیشی است. والدین هم زیاد توجه نداره بله بچه که اینا درس و تدریس کنه. بعضی والدین ماشاءالله در خوشایند طوره که از بچه های خالوال داره از درس و تدریسی از تقسیم اوقات چی اونا بالکل باخبره جای خوشیه. ولی متاسفانه بعضی رفیقای ما رقم است، بعضی شاگردا رقم است که از والدین از ما خبر نداره. اونا از درس و تدریس بچه های خود بالکل غافله. یه چیز حقیقه. خب سر مشکلات خب بخی زیاد است در بخش تعلیم اگر تو خنی آیا معاشره هم کست بلیزی تعلیم اولادها از ما شما اثر انداز کده نکده؟ یا خب مثال شما رسم و رواج را گفتین که رسم و رواج ما بین معاشره که زیاد شده پس بلی ذهن اولادهای ما کسی فیل کده. غیر از رسم و رواج دیگه چیزایی که معاشره ما بین شده ره او هم ما بین ذهن اولادهای از ما شما تبدیلی آورده در بخش خواندویشی؟ بسیار نوربند تو را گفتین رفیقی گل بالکل. environment is the best master. ماحول بالکل بله ذهنای اولادای مو بله ذهنای بچای مو بسیار اثر اندازه. خب ما میشن بدک میشن سیاه میشن. یک ضرب المثل که معاشره بالکل کردار داره بله شاگردای از ما بالکل یک قدم. خب سر مشکلات را اگر ما بخوایم کم کنیم شوق که ما بین اولادهای پیدا کنیم چطور میشه؟ باید کی کار کنه در بخش که پس کی امو شوقی 2000 یا 1996 که بین از شما بوده بین از او دوری بوده که تعلیم را مردم بسیار خوش داشت حاصل مکد میخواند او که حال نیه او شوق را چطور میتونی دوباره زنده کنی؟ بسیار خوب سوال کردیم. این رقم میشه که ما و شما مثلا می تعلیم را زیادتر اهمیت بدیم. والدین باید کردار خوب بازی کنه. اول والدین باید کردار خوب بازی کنه. دوم معلمین اساتید باید اهم کردار داره اینا باید بازی کنه. سوم معاشره بسیار مهم کردار بازی نینجی. معاشره یعنی ما و شما امی عاقلی که مو دمزی عاقلی که مو میشی امی عاقل باید کردار خوب بازی کنه. یا عاقل بسیار خوب کردار بازی نه اگر بخواه که کردار خوب بازی کنه بسیار خوب کردار بازی میتونه. والدین مسئوله. وقتی که در 98 99 مدبل سایکل از اینجا در یزدان خان اسکول
بعض رفقا در سوسایتی اسکول مرفت، بعض رفقا در یزدان خان اسکول مرفت، بعض دوستا در دیگری کالج سریاب رود مرفت. در مختلف جای امریکا رفتم نیست، ولی امروز یک بچه متاسفانه باید والدین قارش نیا که اونا بغیر موتورسایکل از یک گلی هزار تاون یا یک گلی مهرآباد علمدار رود از یک گلیشی تا دیگه گلیشی بغیر موتورسایکل نمونه. یک از وجوهات ایه که مو بسیار زیاد غیر ضروری سهولیات بچه خورده دیم پیش از وقت. بازم والدین، بازم استودنت ها، شاگردان، محصلین باید قارش نه که دختران مو امروز به موبایل در کالج یا در یونیورسیتی اش نموره. در پیش هر گودمش موبایله. و خود از موبایل کلان مصروفیت یک کلان غیر ضروری سرگرمی برای اولادها جور شده. بچه مو به موتورسایکل در کالج دل شد نموشه که بوره. کالج خیر دوره. به غیر موتورسایکل دل شد نموشه که از این گلی در دیگه گلی اسکول چیه یا سنتر چیه به غیر موتورسایکل بالش نبوره. یعنی غیر ضروری سهولیات پیش از وقت والدین که مهیا کردن اونا سهولیت منگرنه ما میگیم نه این باعث سستی اولادهای ما شدن، باعث سستی از استودنتای ما شده که او شوق گاینه ایچ نمنده. اگر این سهولیات کم شونه بشر بگه تو باید امود درسی کتب خود تو باید بخونی، تو باید از بستی اول داشته شی، از کتابای خود باید اول داشته شی. او وقت موشه که مو واپس توجه از مو شما سنطرف کتابای مو بره. پس مو متنی که او دوری که از را بسیار خوب تعلیمی دور داشت او متنی که واپس بگیری. ای باید والدین و مراکز تعلیمی، اسکولا، کالجا قد از قطعی باید عاقل والا ام کردار خوب بازی کنه. ما از خاطر عاقل والا رو میگم کردار خوب بازی کنه. ما خوب دیاری منده که مو در 96 تا 97 تا 98 که در علی‌آباد فوتبال گراوند منچ فوتبال بازی میکردی. بعد از فوتبال که منچ میششتی امی کلان عاقل والا از مو جمع شد مفت بچه‌ش مو ایچم باید دخانه باشن. ملا ازان داد تیز بخایده بلی از مو کار میشد. مو برد مردخانه مو تاول میکرد. مادر پدر مو تشکری میکرد که تو بلی از مو بلی از بچه توجه داره. بلکه قد از مو جنجال میکرد. حالی یک بشر مو بسیار دور گه که گودن کلان یک بشر نصیحت کنه که این وقتی کالج تیه، این وقتی اسکول تیه، توی تیم تو کجا اینجا گشته رهی. پس غیر ضروری سهولیت ها پیش از وقت این شوق خاندوره از ما بین از مو تقریبا خلاص کرده. بسیار خوب. خب سر آخری گپایش بسیار خوب بوده و ما از تمام قوما که مرمینگن تشکری منی و مور همیشه دنبال کنین از بلی وایس آف هزاره نیوز یوتیوب و همینطور وایس آف هزاره نیوز فیسبوک. سر بسیار یک جهان تشکر که مور وقت دادین، همادین از قیمتی وقت خبر کردن مور وقت دادین و بلی تربیت اولادها و خصوصا بلی تعلیمی مشکلات شما گپ زدین. یک جهان سپاس و تشکر. تشکر رفیق گل، تشکر از وایس آف هزاره نیوز که مور وقت داد اینجی عزت افزایی کرد. یک جهان سپاس، بسیار زیاد تشکر. جور باشین دوستا، وقت شما خوش. خداحافظ تا دیگه برنامه.